دوستان سلام، من فرزانه هستم و خیلی خوش اومدین به اپیزود جدید پادکست مسیر توسعه فردی. امروز میخوایم درباره یک کتاب فوق‌العاده صحبت کنیم. کتابی که واقعا زندگی منو تغییر داده و مطمئنم میتونه زندگی شما رو هم متحول کنه. اسمش هست ثروتمندترین مرد بابل، نوشته جورج اس کلاسن. این کتاب به فارسی ترجمه شده و با همون عنوان ثروتمندترین مرد بابل منتشر شده. در واقع یک راهنمای عملی برای مدیریت پول و ثروته که با داستان‌های کوتاه و ساده اصول مدیریت مالی رو آموزش میده. تا حالا شده یک کتاب بخونین و بعد از خوندنش حس کنین زندگی واقعیتون یه تغییر مثبت پیدا کرده؟ من این تجربه رو داشتم و وقتی فهمیدم چقدر ساده و عملی میتونه زندگی مالی آدم رو عوض کنه، دلم خواست حتما با شما هم این تجربه رو به اشتراک بذارم. خب دوستان، قبل از اینکه وارد داستان آرکاد و رازهای ثروت بشیم، یه لحظه تصور کنین کمربندهاتون رو محکم ببندین، چون قرار سفری داشته باشیم به شهر بابل. پر از هیجان، فرصت‌ها و درس‌های طلایی درباره پول و زندگی. بازار شلوغ، تاجران و مردم پر از رویا و ما همه قرار همراه آرکاد رازهای ثروت رو یاد بگیریم. پس آماده باشین، سفر ما به دنیای بابل و رازهای آرکاد شروع شد. شهر بابل شهری با شکوه و پر از فرصت بود. خیابان‌ها پر از تاجران، بازار پر از صدا و هیاهو و مردم پر از رویا. اما خیلی‌ها نمی‌دونستن چطور پولشون رو مدیریت کنن و همیشه نگران کمبود داشتن. توی همین شهر یه مرد به نام آرکاد زندگی می‌کرد. کسی که تبدیل شد به ثروتمندترین مرد بابل. آرکاد روزی جوانی ساده بود، از خانواده این معمولی با آرزوهای بزرگ. او فهمید که ثروت فقط درآمد بالا نیست، بلکه هنر مدیریت، پس‌انداز و سرمایه گذاریه. آرکاد از همان ابتدا تصمیم گرفت با یادگیری و تلاش زندگی خودش رو تغییر بده. شروع کرد به پس‌انداز، حتی یه مقدار کوچک و با دقت خرج‌هاش رو مدیریت می‌کرد. یکی از رازهای موفقیتش این بود که هیچ وقت پولش رو بدون فکر کردن خرج نمی‌کرد و همیشه قبل از سرمایه گذاری از افراد با تجربه مشورت می گرفت. 10 اصل طلایی آرکاد رو می خوایم با هم بررسی کنیم. اصل اول: بخشی از درآمدت رو برای خودت نگه دار. آرکاد میگه حتی اگه پولت کمه، بخشی از آن رو برای خودت نگه دار. مثلا اگر ماهانه 5 میلیون تومان درآمد داری، 500,000 تومانش رو مستقیم پس‌انداز کن. با همین کار کوچیک حس امنیت مالی و آرامش پیدا میکنید که باورش سخته تا تجربهش نکنید. اصل دوم: خرج‌هایت را کنترل کن. آرکاد میگفت باید بدونی پولت کجا میره،
با بودجه بندی ساده و کنترل خرج‌ها آخر ماه حس آزادی و اعتماد به نفس داری و دیگه استرس پول رو نداری. اصل سوم، پولت رو به کار بنداز. سرمایه گذاری کن. پول بدون حرکت ارزشش رو از دست میده. پس اندازت رو در جای امن و سودده سرمایه گذاری کن. آرکاد میگه پولت باید برات کار کنه، نه اینکه تو براش کار کنی. تصور کنین پولی که الان کنار گذاشتی داره برات سود میاره. اون حس هیجان و امیدش خیلی با ارزشه. اصل چهارم، از مشاوران خردمند کمک بگیر. هیچ کس همه چیزو بلد نیست. برای تصمیمات مالی مهم از تجربه افراد موفق استفاده کن. مشورت گرفتن هم اشتباه ها رو کمتر میکنه و هم مسیرت رو برای رسیدن به موفقیت کوتاه‌تر میکنه. و اصل پنجم، مهارت‌ها و دانش خودت رو افزایش بده. آرکاد میگفت ثروت فقط پول نیست، دانش و تجربه هم بخشی از اون هست. هرچه مهارت و دانش بیشتری داشته باشی، فرصت‌های پولسازی بیشتری پیدا می‌کنی. مثلا اگه سرمایه گذاری میخوای بکنی ولی چیزی بلد نیستی، اول یاد بگیر. وقتی تجربه کسب کردی هم اعتماد به نفس داری، هم پولت بهتر رشد میکنه. یه نفس عمیق بکش. بذار ذهنت برای چند ثانیه خالی بشه. یادت نره همین لحظه‌ای که در اون هستی بخش مهمی از مسیر رشدته. حالا با انرژی برمیگردیم به سراغ ادامه اپیزود. اصل ششم، بدهی‌های غیر ضروری رو کنترل کن. قرض گرفتن گاهی لازمه، اما بدهی بدون برنامه و کنترل دشمن ثروت واقعیه. آرکاد توصیه میکرد قبل از اینکه قرض بگیری فکر کن که واقعا لازمه یا نه. اصل هفتم، فرصتها رو شناسایی و استفاده کن. زندگی پر از فرصتهای پولسازه، اما باید آماده باشی تا اونها رو ببینی و استفاده کنی. آرکاد همیشه میگفت ثروتمندان همیشه آمادن. وقتی فرصت میاد سریع عمل میکنن. اصل هشتم، به سرمایه گذاری مطمئن و بلند مدت فکر کن. پولت رو جایی بذار که رشد کنه و ریسک کنترل شده داشته باشه. حتی سود کم با صبر و استمرار ارزشمند میشه. اصل نهم، صبر و پشتکار داشته باش. ثروت یه شبه ساخته نمیشه. آرکاد میگفت ثروت نتیجه تصمیم‌های کوچک و مداومه. قدم‌های کوچک در طول زمان نتایج بزرگی میده. و اصل دهم، از تجربه اشتباه‌ها درس بگیر. اشتباه کردن طبیعیه، اما نباید دوباره تکرار بشه. درس گرفتن از اشتباه‌ها یعنی هوشمندانه تر عمل کردن و جلو رفتن. حس خوبی داره وقتی میبینی از گذشتت یاد گرفتی و مسیرت درست شده. تجربه شخصی خودم وقتی این کتابو خوندم فهمیدم خیلی چیزا رو اشتباه مدیریت میکردم. شروع کردم به پسنداز حتی یه مبلغ کم. خرج‌ها رو کنترل کردم و دنبال یادگیری و سرمایه‌گذاری مطمئن رفتم. بعد از چند ماه حس امنیت مالی و اعتماد به نفس مالیم خیلی بالا رفت.
این کتاب واقعا زندگی منو تغییر داد و میدونم میتونه برای شما هم همین اثر رو داشته باشه. حالا که با داستان‌ها و درس‌های آرکاد آشنا شدیم، وقتشه خودمون هم یه قدم عملی برداریم. حتی یه برنامه کوچک برای پسنداز و سرمایه‌گذاری شخصی داشته باشیم. حتی اگر پول کمی دارین، همین شروع کوچیک پایه ثروت آینده شماست. یادتون باشه دانش مالی و مدیریت پول یه مهارت زندگیه. هرچه زودتر شروع کنین، زندگی راحت‌تر و مطمئن‌تری خواهید داشت. سپاس از اینکه تا پایان با من بودین. من فرزانه‌ام و خوشحال میشم تجربیات مالی و موفقیت‌های شخصی خودتون رو هم با هم به اشتراک بذارین. تا اپیزود بعدی مراقب خودتون باشین و مسیر توسعه فردیتون رو ادامه بدین. اگر از پادکست من خوشتون اومد، با حمایتتون به هم انگیزه بدین تا باز هم براتون محتوای بهتری بسازم.